ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने. ای بابا مامان جون، اونا فقط دارن به خاطر بله برون میان اینجا، ولی شما منو شبیه عروسا کردی. یعنی چی فقط بله برون میان؟ من که هنوزم لباسات واسم ساده به نظر میان. هارون اگه سفارش نمی کرد فکر کنم زنداد و شهناز اومد. من برم به استقبال فامیل شوهرت عزیزم. بشین. فعلا که فقط واسه بله برون اومدیم. بقیه آرزوامون ایشالا باشه برای مراسم عقد. پسرم میخواست انگشتر رو بندازه دست عروس. آره حتما. ولی ما هم جواب انگشتر رو با انگشتر میدیم. آره چرا که نه؟ مثلا هنوزم آرزوهاشون برآورده نشده. چطوره؟ خیلی زیباست. بیا پسرم. چرا اینجا وایسادی؟ برو داخل تو هم شرکت کن. من؟ نه من چطور میتونم برم؟ یعنی چی چطور بری؟ خب راحت برو. ولی اونا منو دعوت نکردن. این دایی، آزرا، مامانو که داری میبینی اینا رو هم دعوت نکردن. راست میگم. نه من بازم نمیتونم برم. اوه حالا فهمیدم. از اینکه اونجا بری میترسی. یالا با من بریم. باشه منم نمیرم. همینجا وای میستم. وای چقدر سرم درد میکنه. فکر کنم چش خوردم. بخوره به سنگ. آی اگه به سنگم نظر کسی بیفته بیچاره میشکنه. ولی سنگ به سرمون خورده مامان. ای بابا چی شده؟ یه چیزی بگو. سعادت خان زمین، خونه، کارخونه، آپارتمانو همه چیشو به اسم کی زد؟ دختر شاینا. ولی شاینا همه چیو تسلیم برادرزادش هارون کرد. منظورت چیه؟ چی میخوای بگی؟ این دنیا خیلی هیله‌گره مامان. دونستن هیلش کار آدمای ساده‌ای مثل من و تو نیستش مامان جان. دیروز همه چی مال سعادت خان بود و در آینده هم مال اون میمونه. برای ما چی؟ هیچی. ایش دختر ماساژ بده. یالا. انگشترتو نشون بده. ماشاءالله خیلی خوشگله. خانم مامان چاندی اومده دنبالش. واقعا؟ خب من چی کار کنم؟ خب مشکل هر کی که هست اون خودش حل میکنه. تو دیگه برو. چشم خانم.
زنده داشت بیاین من تله ها رو نشونتون بدم. بریم. خوشگل شدی. چرا چیزی نمیگی؟ هیچ وقت انقدر ساکت نبودی. خب یه چیزی بگو دیگه. نمیفهمه. اینجور مواقع دخترها خجالت میکشن. اینو کی گفته؟ خودم گفتم. آها، یعنی الان که نامزد شدیم تو فیلسوف شدی همه چی میدونی ها؟ راستی اینم بگم که الان تو دلم چه خبره؟ میدونی الان دلم میخواد همه رسم و رواج نادیده بگیرم، تو رو با خودم ببرم. بگو، با هم حرف بزنم. داری چرت و پرت میگی. منو سر لج نندازا وگرنه بهش عمل میکنم و راستی اون هانی چی شده؟ منو نجات بده هانی. مامان اومده میخواد منو ببره. لطفاً هانی لطفاً منو. آخه چی شده؟ هانی لطفاً منو نجات بده. مامان اومده دنبالم میخواد ببرتم. آخه مشکل چیه؟ مامان اومده منو ببره. میخواد منو ببره یه جایی. یه مردی هست به اسم خان میخواد منو بهش بده. لطفاً منو اینجا نگه دارین. لطفاً هانی لطفاً نجاتم بدین. مامان اگر میتونین کاری بکنین لطفاً آروم نشینین. تو چیزی نمیدونی هارون، واسه همین دخالت نکن. اما عمه شما که قلب بزرگی دارین. قبول میکنم اشتباه مقصود قابل بخشش نیست، ولی مسئله آبروی یه دختره. باشه درسته، به من بگین چقدر پول میخوان، من پولشو میدم. رقم مورد نظرتو بنویس. پیشنهاد خوبیه، اما من تصمیممو عوض کردم. من دخترمو دوباره میخوام. ببینید زمرد درست میگه، این حقشه که دخترش پیشش باشه، معامله‌ای در کار نیست. تو بنده اون سیاستمدارایی هستی که اونا یه زمانی سرشونو خم میکردن و وارد این خونه میشدن. قبل از اومدن به اینجا فکر نکردی که خونه کی داری میری؟ اینجوری نشه که یه تماس تلفنی باعث بشه این درجه و یونیفرم تو از دست بدی و تو یه ثانیه بهت وقت میدم چک رو برداری، وگرنه پشت میله های زندان به یاد من میافتی و گریه میکنی. که اینطور مگه زوره؟ اون دختر منه، من به دنیا آوردمش، با زحمت بزرگش کردم، با رضایت خودم هم میخوام ازدواج کنه. داری به اسم ازدواج میفروشیش مگه نه؟ خب خریدار هر کی که میخواد باشه. دخترتو به من بفروش. چرا اینجوری نگاه میکنی به من؟ فرصت خیلی خوبیه. چک رو بردار. و یادت باشه این معامله رو با مقصود نه بلکه با شاین سعادت کردی. از امروز به بعد حتی نزدیک این خونه هم نبینمت.
من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاق باز. بگو ببینم چه فکری کردی؟ چرا به هم چی نمیگی؟ مادر جان هر چی میدونستم بهتون گفتم، دیگه چی کار کنم؟ پول همه چیز نیست پسرم. عجب، اینو شما داری میگی؟ آره من میگم. تو باید ازدواج کنی، فهمیدی؟ مادر دست از سرم بردار، 2 تا کردم بسمه. به من چه سودی رسید؟ پول میدی و میری بچه میخری. ببین مادر، من دیگه ازدواج نمی کنم. اول باید شاینا رو راضی کنم تا همه چی رو ازش پس بگیرم. هنوزم از دستم عصبانیه. اون اگه به هم کمک کرده فقط به خاطر چاندی بوده. شما چرا نمیفهمی؟ منظورت چی پسر؟ آخه مادر من که چیزی از خودم ندارم. باشه، اما من وارث میخوام. وارث میخوای؟ چاندی هست. چاندی دختره. من پسر میخوام، پسر. وارث. این حرف بیهوده‌ایه، من اصلاً بهش باور ندارم. این حرف بیهوده است؟ مردم سجده میکنن که خدا بهشون پسر بده. کسی رو دیدی که بگه خدای دختر میخوام؟ ای بابا خواهش میکنم بس مادر. اول شما نوه میخواستین، خدا کنه پسر باشه یا دختر. حالا میگین پسر میخوام. خیلی خوب، دختر هست. من الان پسر میخوام. باشه، بهتون التماس میکنم، خواهش میکنم این حرفا رو جلوی اون نزنی. من این حرفا رو جلوی اون نمیزنم، اما تمام دنیا رو پر میکنم. من پسر میخوام، پسر میخوام، پسر. تمام. پسر میخواد. الان پسرش بمیره براش فرقی نمیکنه. ظاهرا مردم به این فکر میکنن که بین من و تو دیگه هیچ مشکلی نمونده، ولی من و تو این موضوع رو خیلی خوب میدونیم که این برف هنوز آب نشده. این برف بذار همینجوری بمونه. اگه آب بشه خیلی چیزا رو با خودش میبره. من شرمنده تو هستم، واقعا شرمندم. ببین اون پیوندی که با زمرد به اون شکل گره خورد فقط یه اشتباه دوران جوانی بود و بس. از همه مهمتر بعد از پیدا شدن چاندی من احساس کردم که نه تنها در حق تو بی‌انصافی کردم، بلکه در حق خودم هم بی‌انصافی کردم. و همون بی‌انصافی شما الان راه میره و نفس میکشه و زیر این سقف زندگی میکنه. از اینجا میبرمش، اون اینجا نمیمونه. توی خوابگاه میمونه و درسشو میخونه، به زندگیش ادامه میده. باید رو پای خودش وایسه. بله بگو. چی؟ کی از جونش سیر شده که روی زمینای من برای خودش خونه ساخته؟ پس چی کار کنم؟ خودم برم اونجا نگهبانی بکنم؟ کیو بفرستم ها؟ مگه اینجا بابا یا پسر دارم که به این کار برسن؟ خودم میام. تو چرا باید بری اونجا؟ من خودم میرم ببینم چه خبره. کی جرأت کرده رو زمینای تو خونه بسازه؟ شما میرین؟ چی؟ مگه من قبلا نرفتم؟ مگه من قبلا مشکلات این زندگی رو حل نکردم؟ آزرا برو صداش بزن، بیا چایی بخوری. اصلا لازم نیست، اونجا جاش خوبه. مامان بهم هشدار داده ازش دور باشم. چرا؟
میگه نمیدونم با کیا رفت و آمد داشته. مامان نباید همچین حرفی بزنه. دختر داییمونه، باید باهاش دوست باشیم. نیازی نیست باش دوست باشین. در ضمن داداش شما هم ازش دور باش. نمیدونیم که چی کار میکنه. آزرا، مراقب حرف زدنت باش. حالا به خاطر اون سرزنش هم میکنی؟ والا من منطق عمه رو درک نمی کنم. چرا فقط میخواد عقد کنی؟ و بعد 1 سال عروسی؟ این واقعا بی‌انصافیه. آره بی‌انصافیه، ظلم، اجباره. چرا جملتو کامل نمیگی؟ داری میخندی؟ پس چی کار کنم هارون؟ مثل تو گریه زاری کنم؟ تو چرا باش حرف نمیزنی؟ تو چرا این کار رو انجام نمیدی؟ اون که عمه دوست داشتنیت بود. میدونی تو میخندی خیلی خوشگل میشی. یعنی فقط وقتی میخندم خوشگل میشم؟ ها؟ نه خیر، این فقط یه مثالش بود. تو هر جور باشی خوشگلی. دارم فکر میکنم چرا عمه شرط 1 سال گذاشته. تا ما بتونیم همدیگر رو خوب بشناسیم. ببین دیگه خیلی حرف زدیم، من یکم کار دارم. دیگه قطع میکنم. مراقب خودت باش. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چاندی، شما همیشه اینجور ساکتین؟ یا الان ساکت شدین؟ خب چی بگم؟ با کی حرف بزنم؟ یعنی دارین شکایت میکنین؟ نه همچین چیزی نیست. پس موضوع چیه؟ راستی خیلی برام جالبه. هر وقت شما رو دیدم با این کتابا دیدم. واسه همین نخواستم مزاحمتون بشم. کتابا بهترین دوست آدمان. هیچ وقت هم فریبشون نمیدن. میشه یه چیزی بگم؟ آدم هم دوست خوبی هستن. اونا فریب نمیدن. آره. مامان دختره که خیلی نگرانه، چون شاینه زن قدرتمندیه و همه محل اینو میدونن. بذار باشه. من این عروس رو با خودم نگهش میدارم. راستی شاینا بهش اجازه داده؟ این چه حرفیه که میزنین؟ اجازه چی؟ مگه ازدواج سومم به اجازه نیاز داره ها؟ ساکت باش. مسخره بازی در نیار. خودم تصمیم میگیرم. دیگه هیچکس تو کارم دخالت نمیکنه. مقصود باید ازدواج کنه. این کارو میکنه. باشه فعلا با اجازهتون ما دیگه میریم. خداحافظ. خداحافظ. به به مامان، باز چه نقشه جدیدی دارین خاله؟ فقط باید آدمای جدید اضافه بشن، وگرنه نقشه همون نقشه قدیمیه. واقعا پسرتون که همین الان بخشیده شده و رفته از اینجا. یعنی مادرش رو زیر پا گذاشت؟ نه خیر، اون هیچ وقت مادرش رو زیر پا نمیذاره. اون به حرفم گوش میده و من این بار قسم خوردم که عقب نمیشینم. کجا سر میکنی شاینا؟ مگر چی برات مونده؟ ها؟ که اینقدر مغرور شدی؟ دیدی که دختر طوایفم که شد حقوی تو، حالا برای من خانزاده شدی. خاله ممتاز، بسته.
این سر و صداها رو برای جای دیگه ببر، نه جلوی من. باید همونی بشه که من میخوام، فهمیدی؟ تا وقتی که من زندم این امکان نداره. خب بمیر دیگه. من بیشتر از این نمیتونم منتظر باشم. این دیگه چه حرفیه میزنین خاله ممتاز؟ تو ساکت باش. لازم نکرده تو یکی دخالت کنی. شما حق ندارین با مامان شاینا اینطوری صحبت بکنید. آره تو درست میگی. این آدمو باید آه و نفرینش کرد. به خاطر اینه که زندگیمون اینطوری شده. اون کسی که باعث شد پسرم بره خونه طوائف تو بودی. با این کاری که کردی نسل من داره از نجیب زادگی در میاد. پول منو خوردین و الان واسه من هار شدی؟ چه خبره؟ پولتو به روخ من میکشی؟ 2 وعده غذا میخورم، پولشم از درآمد مغازه خودمه. فکر میکنی مردم چی میگن؟ که با پول تو داریم عیش و نوش میکنی؟ بابای هیله‌گر تو میخواست فقط پولشو نشون بده، تمام پولا رو به تو داد. اشکالی نداره، اما من عروسی مقصودو میگیرم، مطمئن باش. بریم مامان. آقا مقصود سلام علیکم. علیک السلام. ببینم شاینا کجاست؟ ایشون تو اتاقشونن. عجب. ببین مهتاب خانم، یکم غذا برام بیار، 2 تا لیوان چایی هم بیار. چشم آقا. غذا رو کجا حاضر کنم؟ منظورت چیه؟ بیار توی اتاق دیگه. چشم آقا. چشم آقا. همشون دیوونه. تو؟ وای عزیزم، امروز خیلی خسته شدم، ولی به حساب همشون رسیدم. دیگه کسی به زمینات نگاه چپ نمیکنه. تو اینجا چی کار میکنی؟ یعنی چی؟ منظورتو نمیفهمم. یعنی اینجا اتاق منی. تو اینجا چی کار میکنی؟ آها. آره اتاق توه. من کی گفتم اتاق منه؟ چی میخوای بگی؟ تو از قلبم بیرون رفتی مقصود. و چیزی که از قلب آدم بیرون بره رو بیرون اتاق میذارن. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. تو از توهین به من لذت میبری؟ توهین؟ تو اصلا معنی توهین رو میدونی؟ تو کار خوبی نکردی که یه زن خیابونی رو به من ترجیح دادی. تو از چشمای من افتادی دیگه و به من میگی من به توهین کردم؟ ولی امروز صبح که همه چی خوب شده بود. واسه همین همه ی روز دنبال کار و بار تو بودم. خسته و کوفته برگشتم. چه کاری رو داری حساب کتاب میکنی؟ اون کار رو که مدیرم میتونست انجام بده. خدمتکار حقوق بگیرم. داری اشتباه میکنی. منو
با خدمتکارات مقایسه میکنی؟ منو تو رده اونا قرار میدی؟ تو لیاقت اینم نداری که با خدمتکارا مقایسه بشی. حداقل اونا به هم وفادار هستن. از اتاقم برو بیرون. لطفاً مسخره من مسخره بازی در میارم؟ من مسخره بازی در میارم یا تو زندگی منو به مسخره گرفتی؟ از اتاقم برو بیرون. از این خونه برو بیرون. ولی شاینا، من با آدم عوضی مثل تو هیچ نسبتی نمیخوام داشته باشم. از اینجا برو. برو. اینو بگیر و از اینجا برو. همین الان. به خدا قسم مامان بزرگ، من با چشای خودم دیدم. خدا بزنتم اگه یه کلمه دروغ بگم. تو چرا بیکار نشستی؟ خدا با دشمن آدم همچین کاری نکنه که زندایی شاینا با دایی کرد. پاشو تو هم از اینجا برو. پاشو. آزرا چی داره میگه؟ شاینا تو رو تحقیر کرد؟ تو رو از اتاقش انداخت بیرون؟ آخه چرا هیچی نمیگی؟ یه چیزی بگو. مقصود؟ شما که خودتون میدونین چرا میپرسین؟ هیچ هدفی ندارم. آخه چرا تو جلوی همه نزدی تو دهنش؟ خدایا توبه، شوهرشو جلوی همه تحقیر کرده. بی‌ادب. خب حرف بزن، یه چیزی بگو. بس کن مادر، دیگه بس کن. تو دلم آتیشه، دهنم بسته باشه بهتره. فقط دعا کنین که الان یه وقت اشتباهی ازم سر نزنه. خدا نکنه پسرم، خدا نکنه. خونسرد باش پسرم. من اینو نمیخواستم مقصود. کیه که الان تیکه پاره های این زن قوی رو ببینه ها؟ تو منو مجبور کردی که این کارا رو بکنم. من همیشه حرف دلم رو گوش کردم، اما امروز این دل قبول نداره که ببخشتت. چرا در جواب وفا به دست نیاوردی شاینا؟ عشق شاید باشه ولی مقامش رو از دست داده. زن اگه حتی صداشو بلند بکنه شوهرش دهنشو میشکنه. من نمیفهمم شما چه جور آدمی هستین آخه واقعا، که چطور تونستین تحمل بکنین؟ داداش اگه کس دیگه جای شما بود از موهاش میگرفت و مینداختش بیرون، ولی شما خدای توبه. اگه عقل فروشی بود من خودمو میرفتم گرو میذاشتم و برات عقل میخریدم. نه تنها عقل بلکه یه ذرم غیرت برات میخریدم. ای خدا، این همه بهش توهین شد، تو رو از اتاق انداخت بیرون. های دختر، تو مگه عقل نداری ها؟ وقتی بزرگتری نشسته اول جلوی اون میذارن، اینجوری پیش کوچیکا نمیذارن. خدای توبه، واقعا ناراحت میشم مامان. دختر همه عمرشو با مامانش گذرونده، حالا رسم و رسوم خونه داری رو که ذره ایم اصلا نمیفهمه هیچی. جای افسوسه. تو نگران این نباش. داداشتو ببین، از مردونگی هیچی براش نمونده. مامان شاینا، من اصلا طرفداری آقا مقصود رو نمی کنم. فقط دارم اینو بهتون میگم که کاری که شما دیشب انجام دادین
اصلا درست نبود. اینو تو داری میگی؟ مامان شاینا، اون شوهرتونه. شما اونو خیلی دوست دارین. آدم با کسی که دوستش داره اینطوری رفتار نمیکنه. خیانت و فریب عشق و دوست داشتن رو از بین برده. دیگه تو این تاریکی هیچی رو نمیبینم. من ناراحتیتون رو درک میکنم مامان جون. تو درک نمیکنی، وگرنه این حرفا رو نمیزدی. فعلا برو عزیزم، بذار یکم استراحت کنم. اون تو رو بالای سر کارگر گذاشته؟ فکر میکنی رئیست کرده؟ اگه حرف من احمقانه است حتما برو به مدیر و وکیل یه زنگ بزن، سوال کن ببین چی میگن. اینو بدون همه چی به اسم اونه. حساب تو خالیه. باشه مادر، بس دیگه. انقدر دل منو نسوزون. همه ای مردونگی تموم شد و رفت. تو چرا تو دهن اون نزدی مقصود؟ تو چه جور مردی هستی؟ تو تمام محله آبرومون رفت. میگن دختر مقصودی طوائفه. به حرفم گوش کن. برو به اون زن یه درس حسابی بده. ببین اون پول و دارایی داره. باید بدونه که تو شوهرش هستی. باید یاد بگیره حرف تو رو گوش کنه. تو تا کی میخوای بردگی اونو بکنی ها؟ فعلا از اتاق بیرونت کرده، فردا از زندگیش بیرونت وای میکنه. مادر بس دیگه. یه کلمه دیگه هم ادامه نده. مامانتو ساکت میکنی؟ آره؟ اگه اینطوری بلدی برو شاینا رو خفه کن. بیورزه دومتو گذاشتی رو کولتو فرار کردی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اتفاقا منتظر تلفنت بودم برای اینکه تاریخ عقد رو مشخص کنی. ببینم الان شرایطت چطوره؟ یکم ناخوش احوالم. فشار خونم بالاست. فشار خونت بالاست؟ ببینم همه چی خوبه؟ آره. مقصود دیشب کباب گذاشته بود. شاید زیاد کباب خوردم، به خاطر همینه. خدا رو شکر، خیلی خوشحالم که رابطه تو و مقصود مثل قبله. مگه نه هارون؟ قلب عمم خیلی بزرگه. من برم لباسمو عوض کنم بیام. باشه عزیزم، تو راحت باش. راستی هانی کجاست؟ نیومد ببینیمش؟ هنوز خبر نداره. الان بفهمه میدوه زود میاد. میرم صداش بزنم. آها، من فکر کردم عروسمون داره رو میگیره. فعلا که رو نگرفته، اما به فکرش هستم که این کارو بکنه. من برمیگردم. زن داداش، شما چایی بخورین، من لباسمو عوض کنم. باشه. خانم، من شما رو تو همه خونه گشتم و شما اینجایین. چی شده؟ ناراحت به نظر میاد. خیلی ناراحتم هارون. مامان شاینا آقا مقصود از خونه انداخت بیرون. از این طرفداری از شوهرم مقصود اصلا خوشم نمیاد هانی. اما هر کاری کرده کاملا درسته. تو چطور میتونی از مامان شاینا طرفداری کنی؟ هر چی که باشه، اونا زن و شوهرن. اگه عشق بینشون نباشه، احترام که باید باشه، نه؟ همه اون مگه به جز فریب دیگه چی به عمه داده ها؟ که احترام بشه. ولی من نمیتونم تحقیرش رو تحمل بکنم. فراموش نمیکنم. فعلا موضوع رو عوض کنیم. خب دیگه چی بگیم؟
مامانت اومد تاریخ عقد رو مشخص کنه؟ آره؟ تو اعتراضی داری؟ آره، من اعتراض دارم. یعنی چی؟ یعنی نمیخوام در این مورد صحبت بکنم. تو با مامانت حرف بزن. هانی این روزا زیباترین روزای زندگی ماست. به هم ریختنش کار درستی نیست. من با مامانم حرف نمیزنم. هارون، مامان شاینا داره بدترین روزای زندگیشو میگذرونه. همه خوشحالی زندگی من به اون وابسته است. من منظور بدی نداشتم هانی. هانی درست میگه. سلام علیکم. علیک سلام. کجا بودی خانم؟ ما که خیلی وقت اومدیم. فکر کردم اینجا مشغول بودی. هانی میگفت که خودم شنیدم چی گفت. الان شما گوش بدی. شرایط زندگی شاینا انقدر به هم ریخته است که به این راحتی درست بشو نیست. زندایی شما دیگه چرا اینطوری میگین؟ یه لحظه دیگه منو زندایی صدا نمیزنی خب؟ درست مثل هارون مامان صدا میزنی. اومدم تاریخ عقد رو مشخص کنم و مشخصم میکنم. نه، فعلا نه. من از تو نظر نخواستم. من بهتون نظر نمیدم. هارون، چرا خودت با مامانت حرف نمیزنی ها؟ هارون رو حرف من حرف نمیزنه. ولی کار شما درست نیست. من بهتون اجازه نمیدم همچین کاری بکنید. اون یه ذره عقلتو که از دست ندادی. چرا باید عقلمو از دست بدم؟ فکر کنم تو هم دقیقاً مثل مامانت و مادر بزرگت توی روز وقتی بیداری خواب میبینی. حالا چه خواب روز باشه چه خواب شب؟ تعبیرشو الان همه مردم میبینن. کسایی که تو روز خواب میبینن کسایی هستن که درگیر بیماری روانی هن. اصلا بهم بر نمیخوره. بهت که گفتم من خیلی خوشحالم، ولی عصبانیت تو رو میتونم درک کنم. در واقع تدارکات عروسی تو باید شروع میشد، ولی این وسط عروسی دایی زودتر میشه. ببینم اول کی عروسی میکنه. عروسی تو دوم باشه بهتره، چون باید اشکای زندایی رو پاک کنی. तू ही मेरा अपना रे तुझको ये पता रे नहीं तोड़ते दिल जोड़ के तू क्या जाने तेरे बिन मर जाए. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.